سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب فارسی هستید و امشب قراره بپردازیم به قسمت 25 از شاهنامه فردوسی. همونطور که عرض کردم رسیدیم به قسمت 25. بنابراین اگر 24 قسمت قبلی رو تماشا نفرمودید، لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم. حتما تماشا بفرمایید. علل خصوص قسمت 11 به بعد که بخش اصلی شاهنامه فردوسی است و اما مرور کوتاهی بر قسمت قبل. اگر خاطرتون باشه در قسمت قبلی تا این نقطه رسیدیم که ضحاک که تازی هم بود، عرب بود، به خواست ایرانیان اومد و شد پادشاه ایران. جمشید پادشاه ایرانیان رو در مرزهای شرقی ایران پیدا کرد، با اره به 2 نیم تقسیم کرد که خب راجبش مفصل صحبت کردیم و بسیار گذشت از زمان پادشاهیش. حدود 1000 سال پادشاه ایران بود، اما 40 سال مونده بود به انتهای پادشاهیش. شبی در قصر خودش به همراه ارنواز و شهرناز آرمیده بود، خوابیده بود که یک خواب وحشتناک میبینه. خواب میبینه 3 نفر که 2 نفرشون مسن‌تر بودن و فرد وسطی که قد بلند هم بود جوانتر بود و یک گرزه گاوسر در دست داشت. میاد و با گرز به سر ضحاک میکوبه و او فریادی میکشه، در خواب از خواب میپره و خب دیالوگی بین ضحاک و ارنواز شکل میگیره در این بخش و خوابش رو برای ارنواز تعریف میکنه. ارنواز بهش این مشورت رو میده که تو برو همه موبدان و در حقیقت تعبیلگران خواب و ستاره شناسان همه رو جمع بکن، این خواب تو رو تعبیل و تعبیر بکنن، ببینیم ماجرا چی، اینو باید یه فکری براش بکنی. جان گرانمایه است، همینجوری نباید رهاش کرد، این خواب خطرناکی است و او همین کار رو میکنه. این تعبیلگران و این منجمان و ستاره شناسان و پیشگویان رو که فرا میخونه تهدیدشون هم میکنه، یا به من میگید ماجرا چیه یا حلقاویزتون میکنم، یکیتون آدم تیغ میگذرونم، شوخی ندارم، به من بگید تعبیر این خواب چیه. 3 روز میگذره چیزی نمیگن، میترسیدن که ما به این چی بگیم، واقعیت رو بگیم میکشدمون، دروغ بگیم بفهمه دروغ گفتیم باز میکشدمون. بنابراین 3 روزی تحمل کردن. بعد 3 روز اومد مجددا یک عتاب و خطابی کرد بهشون و یک تهدیدی به مرگ کرد که از میان این موبدان و ستاره شناسان و پیشگویان 1 نفر که پیشگام بود در حقیقت در این عرصه و کارش از همه درست‌تر بود قدم جلو میذاره و این گستاخی ضحاک اذیتش میکنه. هم گستاخی ضحاک او رو در حقیقت عصبانی میکنه، برانگیخته میکنه و همین که بقیه موبدان چیزی به ضحاک نمیگفتن و هر جوری که میخواست تهدید میکرد و رو در روی ضحاک میکنه و پاسخش رو میده، تعبیل خوابش رو میگه که اتفاقا خواب وحشتناکی بوده برای ضحاک. چشم بر چشم ضحاک میدوزه و بهش میگه اینقدر از مرگ فرار نکن، کسی از مادر زایده نشده که نمیره، مرگ ماهیتی نیست که بشه دورش زد، گریزان نباش ولی نگران باش، چون قرار فردی از مادر زایده بشه که تا امروز هنوز زایده نشده. نامش فریدون خواهد بود و از مادر پرهنری زایده خواهد شد و با همون گرزه گاوسری که در خواب دیدی چنان بر سرت میکوبه و تو رو در بند و اسیر میکنه که میبردت و کشان کشان تا کوه دماوند میکشدت و همونجا اسیرت میکنه. و خب ضحاک که میلرزید به خودش از ترس از این پیشگو میپرسه که دلیلش چیه؟ چرا با من این کارو میکنه؟ چه کینه ای از من داره که این کارو میکنه؟ بدو گفت ضحاک ناپاک دین، چرا بنددم از منش چیست کین؟ مشکلش با من چیه که این کارو میکنه؟ و خب اون در حقیقت پیشگو یا اون منجم دلاور رو میکنه، بهش میگه اگه عقل تو سرت باشه، اگر بخردی، کسی بی بهانه نسازد بدی. اگه عقل تو سرته باید بدونی کسی بی بهانه همچین کینه‌ای به تو نخواهد ورزید. خودت امروز نمیدونی ولی من به تو 2 تا راهنمایی میکنم. امروز نمیدونی ولی یک روزی پدر این پسر رو تو میکشی و او کین پدر رو به دل داره و سراغ تو میاد. تا این بخش رو در قسمت قبلی رفتیم و اما راهنمای دوم در این قسمت بهش میپردازیم. بیت 101 از ادامه پادشاهی ضحاک. حواسمون به این موضوع باشه، هنوز این موبد، این ستاره شناس، این منجم و این تعبیلگر خواب که خیلی بیباک و بی‌پروا داره با ضحاک صحبت میکنه، داره به سخنانش ادامه میده. یک هینت و یک نشانه و راهنمایی رو داده. حالا نوبت هینت دومه. هینت اول این بود که پدرش رو شما میکشی و به این واسطه است که فریدون
سرش پر از کینه میشه و کینه تو رو به دل میگیره که به سمت تو یورش ببره. و دلیل دوم، یکی گاو برمایه خواهد بودن، جهانجوی را دایه خواهد بودن. تبه گرددان هم به دست تو بر، بدین کین کشد گرزه گاو سر. میگه اینجوری هست. دلیل دوم همینه. یه گاو برمایه‌ای هست. برمایه شما برمایون میبینیدش، پرمایه میبینیدش در معانی در حقیقت مختلفی، بلند پایه و والاگوهر هم میبینید، نژاد والاگوهری. حالا این چی هست ماجرا؟ نام گاوی است که عملاً دایه فریدون بود، یعنی شیر این گاو فریدون رو پروار کرد و پروروند. در پهلوی ساسانی هم برمایه رو شما برمایون میخونید. در ابیات دیگری از همین شاهنامه هم با لفظ برمایون ازش یاد شده. میگه دلیل دیگه اینه که یکی گاوی است به نام برمایه که فریدون، اون کسی که قرار جهان و تخت تو رو تسخیر بکنه، با شیر اون پرورونده میشه. دایش اونه. تبع گرددان هم به دست تو بر، اون گاو هم به دست تو کشته میشه و فریدون به خاطر این دشمنی و کینه گرزه گاو سر رو دستش میگیره و بر سر تو خواهد کوفت. به این دلیله که به تو حمله بر میشه. چو ضحاک بشنید بگشاد گوش، ز تخت اندر افتاد و زو رفت هوش. ضحاک که شنید سخنان این تعویلگر رو و منظورش رو متوجه شد، از بالای تخت پادشاهیش افتاد پایین و بیهوش شد اصلا از ترس. گرانمایه از پیش تخت بلند، بتابید روی از نهیب گزند. میگه این تعویلگر گرانمایه یعنی والا مقام و ارجمند دیگه. این صفتی است که برمیگرده به همون منجم یا اون تعویلگر خوابش که بیباکانه داشت صحبت میکرد. روی تابیدن هم یعنی برگشتن، گریختن، فرار کردن، و نهیب هم که یعنی بیم و هراس. میگه این تعویلگر و این منجم و این پیشگوی والا مقام و زیرک و بیباک هم از ترس اینکه آسیب و گزندی بهش وارد نشه، وقتی که ضحاک از هوش رفت و از تخت افتاد پایین، این هم رو به فرار گذاشت، گریخت از پیش ضحاک. چو آمد دل تاجور باز جای، به تخت کیان اندر آورد پای. وقتی که ضحاک به هوش اومد و خب دلش آرام و قرار رو در حقیقت باز یافت و بر تخت پادشاهی نشست مجددا، در بیت 106 نشان فریدون به گرد جهان، همی باز جست آشکار و نهان. دیگه از اون پس در گرداگرد جهان هم آشکارا هم نهان، قبلش میخواست خوابش رو نهان بکنه، به پیشنهاد ارنواز این خواب رو بیان کرد. دیگه از این نقطه به بعد که متوجه شد ماجرا چیه، به شکل آشکار و پنهان به هر طریقی که بود دنبال نشان فریدون بود، جستجو رو شروع کرد که فریدون رو پیدا بکنه. نه آرام بودش نه خواب و نه خورد، شده روز روشن بر او لاژورد. این روز روشن بر کسی لاژورد شدن کنایه از نگونبخت و بیچاره شدن و سیاه روز و تیره بخت شدن کسی است. میگه دیگه نه آرامش داشت، نه خواب داشت، نه خوراک داشت، و خب این روزهای خوب و خوش روشن زندگیش که بر تخت ایرانیان 960 سال تا اون لحظه در حقیقت تکیه زده بود، دیگه بهش تیره و تار شده بود و این بختیاری و نیکبختی او به درماندگی و نگونبختی بدل شده بود از قضا. برآمد بر این روزگاری دراز، کشید اژدهافش به تنگی فراز. اژدهافش یعنی اژدها مانند، اژدر مانند، مثل اژدها. اسم خاص ضحاک هم هست دیگه، به ضحاک میگفتیم اژدهاک اگر خاطرتون باشه. تنگی هم مجازاً یعنی دشواری و سختی. به تنگی فراز کشیدن کنایه از به سختی و دشواری نزدیک شدنه، همون رو به تیره روزی و تیره بخت شدنه. میگه اینجوری زمان زیادی سپری شد، برآمد بر این روزگاری دراز، کشید اژدهافش به تنگی فراز. میگه ضحاک اژدها مانند دیگه یواش یواش داشت به دوران سختی و تنگی و دشواری نزدیک میشد. خجسته فریدون ز مادر بزاد. خاطرتون نگه باشه در قسمت قبل و تا همین جایی که صحبت میکردیم، این پیشگو بهش گفته بود این آدمی که قراره بیاد تخت و بخت تو رو بگیره هنوز از مادر زایده نشده، اما به زودی زایده خواهد شد از اون مادر پرهنر. خجسته فریدون ز مادر بزاد، جهان را یکی دیگر آمد نهاد. میگه فریدون فرخنده و خجسته دقیقاً در همین لحظه از مادر پرهنرش زاییده میشه و به واسطه این زایش رسم و آیین جهان دگرگون میشه.
رسم و آیینی که الان تحت تسلط و اختیار ضحاک هست هنرخوار شده، جادوگری ارزشمند شده و خب خرافات تمام جهان رو در بر گرفته و به این واسطه به واسطه زایش فریدون و حضور فریدون در جهان دیگه این در روی این پاشنه نخواهد چرخید. خجسته فریدون ز مادر بزاد، جهان را یکی دیگر آمد نهاد دنیا رو قرار دگرگون بکنه. ببالید برسان سرو سهی، همی تافت زو فر شاهنشهی. میگه در حالی که فر شاهی و این فر ایزدی داشت ازش تابیده میشد و پرتو افشانه میکرد، مثل سرو راست قامت بلند میکرد، همینجوری رشد میکرد و بزرگ میشد. و خب این موضوع جذاب هم هست، در اوستا هم به این مسئله اشاره شده. اون فر ایزدی که از جمشید گرفته شد، جمشید دچار خودبینی شد و ایزد این فر ایزدی رو ازش گرفت. به محض متولد شدن فریدون ایزد نگاه ویژه‌ای به او داره و این فری که از جمشید گرفت رو میده به در حقیقت فریدون و این نگاه ویژه ایزد باعث میشه که او در عملکردش موفق‌تر هم باشه. در بیت 111 هم ادامه میده: جهانجوی با فر جمشید بود، به کردار تابنده خورشید بود. میگه فریدون که قرار جهانگیر باشه دارنده فر جمشید بود، فری که قبلا جمشید از دست داده بود و مثل خورشید تابنده روشنی میبخشید. جهان را چو باران به بایستگی، روان را چو دانش به شایستگی. بایستگی یعنی ضرورت و لزوم، شایستگی هم که یعنی سزاواری. جالب هم هست ریشه اینها رو به شما عرض بکنم. در پهلوی ساسانی بایستگی میشد اباییستن و شایستگی میشد شاییستن. بنابراین شایستگی و بایستگی میشد شایستن و اباییستن. بگذاریم. میگه او برای جهان مثل باران ضروری بود. جهان را چو باران به بایستگی، ضرورتش برای جهانی که الان ضحاک رقم زده و به گند کشیده عالم رو، ضرورت داشت حضور فریدون و از طرفی برای جان هم مثل دانش شایسته و سزاوار بود. به سربر همی گشت گردان سپهر، شده رام با آفریدون به مهر. میگه این آسمان گردان هم فرمان بردار و مطیع شده بود. رام یعنی فرمان بردار. این آسمان گردان که میچرخید و بخت خوب و بد رو بهره آدمیان میکرد، در حالی بر فراز زمین در حال گردش بود که با مهربانی و رفق داشت با فریدون رفتار میکرد و این بخت و آسمان ها و افلاک هم فرمان بردار فریدون شده بودن. همان گاو کش نام برمایه بود، ز گاوان ورا برترین پایه بود. ز مادر جدا شد چو طاووس نر، به هر موی بر تازه رنگی دگر. میگه همون گاوی که نامش برمایه بود که جلوتر صحبت کردیم، این گاو به دست ضحاک کشته میشه و خب پایگاه و جایگاهی سوا از دیگر گاوان داشت، همون گاوی که اون هم نگاه ویژه‌ای بهش شده بود. ز گاوان ورا برترین پایه بود، جایگاه و پایش اصلا با بقیه گاوان قابل قیاس نبود. مثل یک طاووس نری که هر موش رنگ نو و حیرت انگیزی داره از مادرش زاده شد. همزمان با اینکه در حقیقت فریدون زاده میشه و کم کم داره رشد میکنه، این گاو هم که هر مویش رنگین، رنگ به رنگ مثل طاووس میمونه، این گاو هم از مادرش زاده میشه. این تازه یعنی نو، بدیع، عجیب و غریب. میگه این گاو رو نگاه میکردی عجیب و غریب و بدیع بود، اصلا همچین چیزی نبود، تا حالا همچین چیزی رو کسی ندیده بود. این موهاش رنگ و رنگ مثل طاووس بود. در بیت 116 هم به این موضوع اشاره میکنه. میگه شده انجمن بر سرش بخردان، ستاره شناسان و هم موبدان، که کس در جهان گاو چونان ندید، نه از پیر سرکاردانان شنید. میگه تمام این ستاره شناسان و موبدان دور این گاو که اسمش برمایه بود جمع شده بودن، همه متعجب که اصلا کسی همچین چیزی ندیده بود. پیرسر یعنی سال خورده، سال خوردگان، کهن سالان. میگه نه در عصر حاضر کسی همچین گاوی دیده بود، نه سال خوردگان هوشمند، کسانی که خردمند و دانا بودن از نسل‌های قبلی خبر داشتن هم همچین چیزی رو تا حالا نشنیده بودن. زمین کرد ضحاک پر گفتگوی، به گرد جهان هم بر این جستجوی. گفتگوی مجازن اینجا یعنی هنگامه، قوقا، جار و جنجال، دیگه جنگ رخ داد سر این مسئله. میگه وقتی وضعیت این بود، ضحاک هم فهمیده بود باید چی کار بکنه و چه خاکی داره به سرش ریخته میشه،
در جستجوی خودش رو دور تا دور گیتی مشغول جستجوی این پدر در حقیقت ضحاک و این گاو کرده بود که اینو پیدا بکنه، این نشانه رو پیدا بکنه و این زمین از جنگ و جدال و خشونت و پرخاش دیگه آکنده شده بود. همه به جون هم افتاده بودن که این نشانه ها رو پیدا بکنن. فریدون که بودش پدر آبتین، شده تنگ بر آبتین بر زمین. میگه نام پدر فریدون آبتین بود و این آبتین در پهلوی ساسانی آسویان و آسفیان هم اومده. در تاریخ طبری هم به همین اسامی ازش یاد شده. بگذاریم. میگه جهان بر این آبتین پدر فریدون کم کم این عرصه جهان داشت تنگ میشد و سخت دشوار شده بود زندگی براش. گریزان و از خیشتن گشته سیر، برآویخت ناگاه در دام شیر. میگه آبتین در حالی که میگریخت از سختی و دشواری روزگار و از این شرایط زندگی به تنگ اومده بود، ناگهان در دام ضحاک این شیر درنده میفته. برآویختن یعنی گرفتار شدن. در بیت 121 ادامه میده. از آن روزبانان ناپاک مرد، تنی چند روزی بدو باز خورد. گرفتند و بردند بسته چو یوز، بروبر سر آورد ضحاک روز. روزبانان میشه جمع روزبان، یعنی نگهبانان، پاسبانان. اینجا جلادان در حقیقت دستگاه حکومتی ضحاک هستن، این دژخیمان هستن، این سرکوبگرانش هستن احتمالاً. بگذاریم. باز خوردن که اینجا باز خردن خوندمش یعنی روبرو شدن، بازخورد کردن، برخورد کردن. میگه بدین ترتیب این اتفاق افتاد، این در دام ضحاک افتاد که روزی آبتین با چند نفر از این دژخیمان و این مزدوران ضحاک که آدمکش و جلاد بودن روبرو میشه و اونها میبندنش، او رو اسیر میکنن و مثل یوز میبندنش و میبرنش پیش ضحاک و ضحاک زندگی او رو پایان میده و میکشدش. گرفتند و بردند بسته چو یوز، میبندنش این شکلی. بر او بر سر آورد ضحاک روز. روز کسی رو بر سر آوردن کنایه از زندگی رو پایان دادنه. خردمند مام فریدون چو دید، که بر جفت او بر چنان بد رسید. فرانک بودش نام و فرخنده بود، به مهر فریدون دل آگنده بود. دوان داغ دل خسته روزگار، همی رفت پویان بدان مرغزار. حالا میپردازم بهش. میگه مادر دانای فریدون زمانی که دید چه بلایی سر شوهرش اومده و چه حادثه‌ای برای شوهرش پیش اومده که بر جفت او بر چنان بد رسید. جفت یعنی شوهرش که نامش هم اتفاقا فرانک بود. فرانک بودش نام و فرخنده بود، به مهر فریدون دل آگنده بود. نام مادر فریدون رو اینجا میگه، نام شوهر آبتین که اسمش فرانک بوده و در اگه اشتباه نکنم در بندهشن هم مادر فریدون به نام فرانگ اومده، یعنی با همین نام ازش یاد شده. میگه نام خجستش فرانک بود، دلش هم لبریز از مهر و عشق به فریدون بود. دوان داغ دل خسته روزگار، همی رفت پویان بدان مرغزار. مرغزار یعنی علفزار و سبززار. در پهلوی اشکانی مری هم بهش میگفتن، پهلوی ساسانی شد مرو یعنی گیاه. مرغزار علی ای حال یعنی علفزار و سبززار. میگه در حالی که فریدون رو در آغوش داشت این اتفاق برای شوهرش افتاد، ترسیده بود که چیکار بکنه، سعی کرد بگریزه، یعنی گریخت از این مهلکه، خودش رو دور کرد از این ماجرا. فریدون رو در آغوش کشید و به خاطر کشته شدن شوهرش به دست این دژخیمان ضحاک و نگرانی که از جان پسرش داشت، زندگی پسر هم در خطر بود و خب مادرش دردمند بود از این سرنوشتی که برای شوهرش رخ داده. میترسید این بچه هم از بین بره. این بچه رو زد زیر بغلش، در آغوش گرفت، رفت به یک سبززاری. حالا این سبززار کجاست؟ در بیت 126 هم اشاره میکنه. کجا نامور گاو برمایه بود، که نابسته بر تنش پیرایه بود. پیرایه یعنی آرایش، زر و زیور، زینت آلات. میگه میره دقیقاً تو همون سبززاری که این گاو بلند آوازه که تنش بدون زیورالات خودش رنگارنگ بود و آراسته بود و نامش برمایه بود. فرانک بچه رو میزنه، فریدون رو زیر بغلش و میره دقیقاً به سبززاری که محل زندگی همین گاو عجیب و غریب بود که نامش برمایه بود. به پیش نگهبان آن مرغزار، خروشید و بارید خون بر کنار.
کنار یعنی دامن، این خون بر کنار باریدن یعنی یه جوری خون گریه بکنی که دامنت هم خونالود بشه و کنایه از بسیار گریستنه. میگه سری بدو رفت پیش نگهبان این سبززار، گریست یعنی خون گریه میکرد براش. بدو گفت که این کودک شیرخوار، ز من روزگاری به زنهار دار. پدروارش از مادر اندر پذیر، و از این گاو نغزش بپرور به شیر. خب او هم یک زن بود و شوهرش به دست دژخیمان ضحاک کشته شده بودن، ترسیده بود. فریدون رو برد داد به نگهبان این مرغزار و گفتش این رو به زنهار داشته باش. زنهار داشتن، به زنهار داشتن یعنی به امانت نگه داشتن. میگه این کودک شیرخوار منه و این رو مدتی در پناه خودت نگه دار و از من به امانت نگهش دار. ممکنه دنبال منم باشن، پرسجو بکنن ببینن شوهر من کی بوده، بخوان سر منم زیر آب بکنن. پدروارش یا پدروارش بخونید فرقی نمیکنه، وزن به هم نمیخوره. پدروارش از مادر اندر پذیر، و از این گاو نغزش به پرور به شیر. میگه این بچه رو مثل پدر از منی که مادرشم دریافت بکن، قبول بکن و با شیر این گاو زیبای رنگ و رنگ عجیب و غریب این بچه من رو بپرورون. من خودم هم در خطر هستم، نمیدونم چی قراره به سرم بیاد. وگر پاره خواهی روانم تو راست، گروگان کنم جان بدان کت هواست. پاره که در حقیقت معربش میشه باره، یعنی پول، مزد، پاداش. و کت هم یعنی کتورا. هوا هم مجازن یعنی میل، خواهش، آرزو. هوا بودن بر چیزی کنایه از مایل بودن بر چیزیه. میگه وگر پاره خواهی روانم تو راست. میگه اگه مزد میخوای، اصلا جان من به عنوان مزد برای تو، جانم رو اونجوری که تو میخوای نزد تو به گرو میسپرم. گروگان کنم جان بدان کت هواست. میگه اگه هوای این رو داری که یه باره، یه مزدی از من داشته باشی برای این نگهداری، من جانم رو در اختیارت قرار میدم. فکر کن جان من اسیر تو هست، جون من در اختیار تو هست، فقط مراقب بچه من باش. در بیت 131 میگه پرستنده بیشه و گاو نغز، چنین داد پاسخ بدان پاک مغز. میگه این نگهبان سبززار و این گاو شگفت‌انگیز به فرانک مادر فریدون اینجوری جواب میده که چون بنده بر پیش فرزند تو، بباشم پذیرنده پند تو. این حرفا رو نزن، من چیزی نمیخوام، عیبی نداره، این بچه رو بذار اینجا. در برابر فرزند تو من مثل یک بنده فرمان بردار خواهم بود. سفارش های تو و پند و اندرز تو رو هم برای نگهداری از فرزندت میپذیرم و هرچی بگی اتفاقا به کار هم میبندم. مثل خدمتگزارش میمونم برات. من خادم پسر تو خواهم شد و بباشم پذیرنده پند تو، هرچی که بگی من همون کارو میکنم. بنابراین فرانک بدو داد فرزند را، بگفتش بدو گفتنی پند را. فرانک بچه رو یعنی فریدون رو به این نگهبان بیشهزار و سبززار سپرد. سفارش های لازم رو هم بهش کرد که چجوری این بچه رو نگه دار و بزرگش بکن، مراقبش باش فعلا. 3 سالش پدروار از آن گاو شیر، همی داد هوشیار زنهارگیر. زنهارگیر یعنی امانت دار. عرض کردم زنهار گرفتن و زنهار دادن. زنهار دادن یعنی امانت دادن، زنهار گرفتن یعنی به امانت گرفتن، پناه دهنده عملا. میگه این زنهارگیر، این پناه دهنده هوشیار که برای فریدون حقیقتا مثل پدر بود، 3 سال از این گاو به فریدون شیر داد و این بچه رو 3 سال نگه داشت. ضحاک کجاست؟ ضحاک هنوز داره گرد عالم میگرده دنبال این بچه و این گاو. نشد سیر ضحاک از آن جستجوی، شد از گاو گیتی پر از گفتگوی. میگه خسته نمیشد ضحاک، همینجوری در به در، خونه به خونه دنبال فریدون و این گاو میگشت ببینه این کجاست اصلا. این گفتگوی هم مجازن یعنی افسانه و حکایت. میگه ضحاک پر از پرسجو بود برای پیدا کردن فریدون و این گاو برمایه، دستم بر نمی داشت، خسته نمیشد و با این کارش و این خوابش، این داستان این گاو شگفت‌انگیزی که دایه فریدون بود و ضحاک میخواست پیداش بکنه و رنگارنگ بود، جهان رو پر کرده بود. همه جای جهان از این گاو عجیب و غریب داشتن همه صحبت میکردن که این خودش هم خطرناک بود چون راحت شناسایی میشد. در بیت 136 ادامه میده. دوان مادر آمد سوی مرغزار. فرانک مادر فریدون فهمید اوه صحبت این گاو همه جا پر شده. این گاو هم یه گاویه که یکی ببیندش میفهمه این که رنگ و رنگ دیگه، بلافاصله پیداش میکنن، بچه‌م در خطره.
دوان مادر آمد سوی مرغزار، چنین گفت با مرد زنهار دار. که اندیشه‌ای در دلم ایزدی، فراز آمده است از ره بخردی. مادر این فرانک شتابان برگشت و اومد به سمت سبززار به این مرد رجوع بکنه که بچه رو بهش سپرده بود و داشت از این گاو به این بچه شیر میداد، مرد زنهاردار. که من از روی بصیرت و دلاگاهی انگار یه الهام ایزدی داره به من میشه، یه چیزی در دل من داره غلیان میکنه، احساس ترس کرده بود. این اندیشه ایزدی یعنی الهام شده به من. و از ره بخردی هم یعنی از طریق دانایی و هوشیاری یه چیزی در من غلیان کرده. همی کرد باید کزان چاره نیست، که فرزند و شیرین روانم یکیست. میگه برای من فرزندم با جان شیرینم یکیه. جز این که دست به کارشم برای این حسی که دارم چاره‌ای وجود نداره، باید دست به کارشم براش. به اون مرده میگه ببرم پی از خاک جادوستان، شوم با پسر من به هندوستان. چاره‌ای ندارم، اینا در به در دارن دنبال این گاو میگردن و افسانه این گاو همه جا رو گرفته و خب من باید پی ببرم. پی بریدن یا پا بریدن از جایی کنایه از بیخیال شدن، این ترک اونجا رو گفتن، عطا رو به لقا بخشیدن، از اونجا رفتن. جادوستان هم یعنی جایگاه جادوها، جایگاه جادوگران. داره اون لحظه به ایران اشاره میکنه که ذیل پادشاهی ضحاک شده جایگاه جادوگران و خرافات همه جا رو گرفته. خاک جادوستان شده سرزمین جادوگران، یعنی ایرانی که ضحاک الان پادشاهش. میگه چاره‌ای ندارم، این چیزی که در دل منه، من به الهام شده دنبال این بچه دارن میگردن و خب من باید این سرزمین جادوان را ترک بکنم و مرزهای شرقی رو در بنوردم، برم سمت هندوستان. چاره‌ای نیست، شوم ناپدید از میان گروه، برم خوب رخ را به البرز کوه. خوب رخ یعنی خوب سیما، خوش چهره. و در پهلوی ساسانی اتفاقا هربورز هم بهش میگفتن به خوب رو. میگه از میان مردم من باروندیل رو جمع بکنم برم، چون ضحاک دنبال این بچه هست، این کودک خوش چهرم رو میبرمش سمت کوه البرز. این کوه البرز و این اتفاقی که در هندوستان داره کوه البرز رو میگه، این ماجراها داره که در آینده قطعا بهش خواهم پرداخت. در قسمت بعدی مفصل راجع به این موضوع توضیح میدم که ماجرا از چه قرار هست. در بیت 141 ادامه میده بیاورد فرزند را چون نوند، چو قرم ژیان سوی کوه بلند. نوند یعنی بادپای، اسب تندرو. قرم یعنی میش کوهی، قوچ، گوسفند شاخدار، بز کوهی، ساده تر بگم بز کوهی. ژیان هم یعنی خشمالو، تندخو. بیاورد فرزند را چون نوند، میگه فرانک این بچه رو مثل یک اسب تندرو این فرزند رو در بغل گرفته بود و میدوید به سمت کوه البرز و مثل یک قوچ جنگی به سمت کوه البرز فرار کرد و رفت. یکی مرد دینی بر آن کوه بود، که از کار گیتی بیندوه بود. ببینید چقدر پیوستگی داره شاهنامه، ببینید چقدر فردوسی دقت داره و چقدر این سناریوها رو کلمه به کلمه با فکر در کنار هم چیده. خاطرتون باشه ذکر کرده بود که جمشید در حقیقت پرستش کنندگان رو برده بود گذاشته بود تو کوه. در قسمت‌های قبلی به این موضوع اشاره کرده بودم. بنابراین الان مادر فریدون، فرانک، که این بچه رو زیر بغلش زده و مثل اسب بادپای رفته و به کوه البرز گریخته، خب رفته در کوه دیگه، اونجایی که از این پرستش کنندگان رو ملاقات میکنه. جذابه. یکی مرد دینی بر آن کوه بود. دینی یعنی دیندار دیگه، پارسا، روحانی. بیاندوه هم یعنی میگه از دنیا، از گیتی، ز کار گیتی بیاندوه بود، یعنی کلاً بیخیال دنیا بود دیگه، گوشه‌گیر بود، آسوده بود، عزلت نشسته بود، ریاضتکش بود، درویش مسلک بود. یک مرد پارسایی بر اون کوه زندگی میکرد، از خوب و بد روزگارم بیخیال بود، کاری به گردش ایام نداشت که چه داره بر سر بقیه میاد. فرانک بدو گفت که ای پاک دین، منم سوگواری ز ایران زمین. سوگوار از این جهت که شوهرش فوت کرده بود دیگه. رو میکنه به این مرد، میگه من، تو دیندار هستی، تو در راه و مسیر درستی هستی به نظر میاد، من مصیبت زدم، شوهرم رو از دست دادم و از سرزمین ایران هستم. بدان که این گرانمایه فرزند من، همی بود خواهد سر انجمن.
به این مرد پارسا میگه من سوگ زدم و نگران سرگذشت خودم و این بچه هستم، ولی تو بدون که این فرزند گرانمایه و عزیز من یه روزی بزرگ و سرور عالمیان خواهد شد. همی بود خواهد سر انجمن، ببرد سر و تاج ضحاک را، سپارد کمربند او خاک را. میگه این کاری که با ضحاک قراره بکنه، این بچه من قراره بکنه. کمربند کسی رو به خاک سپردن یعنی در کشتی پشت کسی رو به خاک مالیدن، کنایه از شکست دادن و چیره شدن بر کسی، اما نه به سادگی. پشت بر زمین زدن یعنی خار و ذلیل کردن، بیمایه کردن. میگه پسر من اونیه که قرار پادشاهی این ستمگر ضحاک تازی رو سرنگون بکنه. پشتشو به خاک میماله و زار و خارش خواهد کرد. در بیت 146 ادامه میده تو را بود باید نگهبان اوی، پدروار لرزنده بر جان اوی. لرزنده یعنی نگران. خب قاعدتا کسی که خیلی مراقبه نگران هم هست همیشه برای بچه. میگه تو باید ازش نگهداری بکنی، من سرگذشتم معلوم نیست. مثل پدری که از هراس آسیب رسیدن به فرزندش نگرانه، همون جوری میخوام ازش نگرانی بکنی. پدروار لرزنده بر جان اوی، میخوام مراقبش باشی. فکر کن پسر خودته. بپذرفت فرزند از اون نیک مرد، نیاورد هرگز بدو باد سرد. این مرد نیکوکار هم از فرانک نگهداری، در حقیقت از فرانک فرزندش فریدون رو میگیره و نگهداریش رو میپذیره و هرگز نمیذاره که اندک رنج و سختی به فرانک مادر فریدون برسه و باد سردی رو حواله نمیکنه به مادر فریدون. مخالفت باش نمیکنه و از بچه هم خوب نگهداری میکنه که از آسیب و گزند دور باشه. خبر شد به ضحاک بد روزگار، از آن گاو برمایه و مرغزار. فرانک مادر فریدون به موقع جنبیده بود. بد روزگار یعنی شریر، بدکار، ستمگر. میگه سرانجام جستجوی این ضحاک پدر سوخته بدکار جواب میده و اون گاو برمایه که دیگه گاو پیشونی سفید شده بود همه میشناختنش رو پیدا میکنه. اون سبززار رو پیدا میکنه، به واسطه پیدا کردن اون سبززار اون گاو رنگارنگ رو هم که فریدون در بر او شیر خورده بود رو پیدا میکنه. و خب دیگه فریدون به همراه مادرش گریخته بود. فریدون دیگه دم کوههای البرز بود. بیامد از آن کینه چون پیل مست، مران گاو برمایه را کرد پست. از کینه مثل یک فیل مست شده بود، انقدر خشمگین شده بود بر اثر این دشمنی و بدخواهی که نسبت به فریدون در دل داشت. میدونست که خواب دیده و فریدون قرار بیاد تخت و بختش رو ازش بگیره. مثل یک فیل مست از این کینه از راه رسید و این گاو برمایه، این گاو رنگین رو کشت. یعنی عجیبه برام من این در حقیقت پیشگو بهش گفته بود که تو اگر بخردی، اگه عقل تو سرت باشه میفهمی که چرا یکی کینه میورزه به تو. اما این آدم انقدر بیمغز بود که وقتی حتی این نشانه رو میدونست که قرار او گاوی رو بکشه که فریدون ازش در حقیقت شیر میخوره، نمیکنه که این پیشبینی رو تغییر بده، میره و اون گاو رو میکشه، عملاً به تحققش کمک میکنه. جزان هر چه دیدن در او چار پای، بیفکند و زیشان بپردخت جای. و خب گستاخ هم بود، به کشتن اون گاو راضی نشد. کلن این بیشه‌زار، این مرغزار رو از هر چارپایی آری کرد. بجز این گاو برمایه هر چارپایی رو که در این چمنزار دید کشت و وجود این مرغزار و بیشه‌زار رو از وجود چارپایان تهی کرد. سوی خانه آفریدون شتافت، فراوان پژوهید و کس را نیافت. دیگه بالاخره متوجه شده بود این مرغزار همین بغل پرسجو کرد خونه این فریدون کجاست دیگه، اسم رو هم که میدونست. برم اینو پیدا بکنم، قبل اینکه اون به من برسه من اینو پیدا بکنم بکشمش. شتابان یورش برد به سوی خانه فریدون، ولی جا تر بچه نیست. فرانک مادر فریدون رو زده زیر بغلش، الان در کوههای البرز به سر میبرن. به ایوان او آتش اندر فگند، به پای اندر آورد کاخ بلند. خون زندگی فرانک و آبتین و پسرشون فریدون رو به خاک سیانش شد، به آتش کشید، ویران کرد. چو بگذشت بر آفریدون 2 هشت، ز البرز کوه اندر آمد به دشت. حالا فریدون بزرگ شده،
2.8 ازش گذشته، یعنی 16 سال ازش گذشته. 16 ساله شده از کوه البرز میاد پایین، یلی شده برای خودش و به اون دشت که مادرش در اون سکونت داره میره. یه سری به مادرش میزنه و سوالاتی داره. سوالات چیه؟ بر مادر آمد پژوهید و گفت که بگشای بر من نهان از نهفت. بگو مرا تا که بودم پدر، کیم من ز تخم کدامین گوهر. سوال شده براش، اومده پیش مادرش برای پرسجو و میگه این نهان رو از نهفت در بیار، بشکاف، این راز رو برای من آشکار بکن که من از تخم کی، از نژاد و نسل و گوهر کی هستم. بگو پدر من کی بوده، من از کدوم تبار و نژاد هستم. در بیت 156 ادامه میده چه گویم کیم بر سر انجمن، یکی دانشی داستانم بزن. به مادرش میگه دانشی داستان زدن یعنی یک روایتی رو برای من تعریف کن که به دانش من اضافه بکنه، یه چیز متقن و دقیق بگو، راستشو به من بگو، من از نژاد کی هستم. به مادر داره میگه من برم به مردم الان باید بگم من سر انجمن کیم، از کدوم تبار و نژاد هستم، پدر من کیه. فرانک بدو گفت که نامجوی، بگویم تو را هر چه گفتی بگوی. مادرش رو میکنه بهش میگه تو نامجویی، جوینده نامی و خب بزرگزاده هم هستی، من میدونم چه اتفاقاتی برای تو خواهد افتاد و میدونم چی رو در دنیا رقم میزنی، هر چی پرسیدی رو برات مو به مو میگم. تو بشناس که از مرز ایران زمین، یکی مرد بود نام او آبتین. تو بدون که از سرزمین ایران یک مردی بود به نام آبتین، ز تخم کیان بود و بیدار بود، خردمند و گرد و بیازار بود. میگه از نژاد شاهان بود، هوشیار بود، خردمند بود، دلاور بود و بیازار. ز تخم کیان بود، از پادشاهان، از نسل پادشاهان بود و بیدار بود، هوشیار بود، خردمند بود، گرد بود، دلاور بود، ولی در عین دلاوری بیازار هم بود. ز طهمورث گرد بودش نژاد، پدر بر همی داشت یاد. میگه نژادش به طهمورث دلاور میرسید که قبلا راجعش صحبت کردیم و نیاکانش رو یک اندر یک به یک به خاطرش سپرده بود. نام پدرانش رو یک به یک میدونست، یعنی به همین دلیل هم است که بهش میگه تو والا تبار هستی، با اصل و نسب هستی. این پدر بر یعنی جدن در جد میدونست که در حقیقت پدرانش کی هستن. در بیت 161 ادامه میده پدر بود تو را مرا نیک شوی، نبود روز روشن مرا جز بدوی. رو میکنه فرزندش میگه شوی یعنی شوهر. در پهلوی ساسانی هم از پهلوی ساسانی به اینور همین شوی بوده. نیک شوی هم یعنی شوی نیک، شوهر نیک سرشت و خوب. میگه پدر تو بود، پدر خوب تو بود و شوهر نیک صفت من بود و من در زندگیم جز به حضور او شادمان و فرخ نبودم. نبود روز روشن مرا جز بدوی، اصلا این روز برای من روشن نمیشد به جز اینکه پدرت در کنار من باشه آبتین. چنان بود که ضحاک جادو پرست، از ایران به جان تو یازید دست. جادو پرست که جادو پرستنده، ستایشگر سحر عملا، مجازاً بدخواه بدمنش. دست یازیدن اینجا کنایه از کشتن کسی است، کوشیدن برای کشتن کسی، اقدام کردن، قصد جون کسی رو کردن. میگه ماجرا از این قرار بود که این ضحاک بدبنیان از میان ایرانیان قصد جان تو رو کرده، من اینو میدونم. از اون من نهانت همی داشتم، چه مایه به بد روز بگذاشتم. من خیلی تلاش کردم تو رو مخفی بکنم از ضحاک و به واسطه این روزهای بسیار سخت و بدی رو بدون شوهرم هم پشت سر گذاشتم. پدرتان گرانمایه مرد جوان، فدا کرد پیش تو روشن روان. میگه پدر تو اون مرد جوان والا تبار نژاد جان پاکش رو برای تو فدا کرده عملا. ابر کتف ضحاک جادو دو مار، برست و برآمد از ایران دمار. ابر یعنی بر، به، بالا. ایران مجازاً ایرانیان. دمار یعنی مرگ و هلاک. و خب عملاً داره میگه بر کتف ضحاک جادوگر 2 مار رویید و این ضحاک تازی عرب به واسطه این 2 مارش و اون مغز سرهایی که هر روز باید به خوردش میدادن مایه نابودی تمام ایران و ایرانیان شد و خرد رو کلاً اساساً از بین برد.
سر بابت از مغز پرداختند، همان اژدها را خورش ساختند. باب یعنی بابا، پدر. میگه سر پدرت رو از مغز خالی کردند و آماده کردن برای ماران روی دوش ضحاک و برای ضحاک مغز پدرت رو تبدیل به خورش شد. سرانجام رفتم سوی بیشه‌ای که کس را نزان بیشه اندیشه‌ای. منم ترسیدم، رفتم به سمت چمنزاری که کسی ازش خبر نداشت، دور افتاده بود، مورد توجه و اعتنای کسی نبود. یکی گاو دیدم چو باغ بهار، سراپای نیرنگ و رنگ و نگار. نیرنگ اینجا هر چیز تازه، نو و شگفت‌آوری هست. اینجا معنی حاصل از مصدرش مد نظر هست. اون نیرنگی که شما فرض میکنید حیله‌گری و اینها مد نظر نیست. منظور شگفت‌انگیزی، فریبایی و جذابی هست. میگه رفتم تو اون باغ، یه گاوی دیدم رنگارنگ بود. موهای این گاو مثل یک باغ سرسبز بود خود این گاو و سراسر جلوه‌گری و زیبایی داشت. نگهبان او پای کرده به کش، نشسته به پیش اندرون شاه فش. خیلی قشنگه. کش یعنی آغوش، سینه، بر، بغل. در پهلوی ساسانی کش گفته میشد. پای به کش کردن یعنی چارزانو نشستن. نشستی با شکوه و محتشمانه عملا، ویژه بزرگان عملا. دقیقاً مقابل دوزانو نشستن. نمیدونم دقت کردی یا نه، دوزانو نشستن مایعی از تسلیم درش هست. یعنی وقتی کسی دوزانو میشینه خیلی بسته میشینه، مثلا این بادی لنگویج فرمان بردار بودن رو منتقل میکنه. قدیم وقتی کسانی که در لول پایینتری بودن میخواستن برند و رخصت پیدا بکنن، برند در بارگاه پادشاه، همیشه دوزانو میشستن. اما پادشاه روی تخت خیلی فراخ چارزانو میشست. اصلا رفتار بدنش هم نشون میداد که از نگاه بالا به پایین و از سر بزرگی داره نگاه میکنه. میگه من وقتی وارد شدم، نگهبان بیشه پای کرده به کش بود، چارزانو نشسته بود. خیلی شاهوار جلو این گاوی که اسمش برمایه بود و رنگین هم بود نشسته بود. بدو دادمت روزگاری دراز، همی پروریدت به بربر به ناز. این بربر با اون بربری که همه میشناسید اشتباه نشه. به بربر یعنی بر، یعنی در آغوش. میگه روزگار درازی تو رو من سپردم به این آدم، به این نگهبان بیشه‌زار، و او تو رو در آغوش خودش در آسایش و نوازش پرورش داد. در بیت 171 ادامه میده: ز پستان آن گاو طاووس رنگ، برافراختی چون دلاور پلنگ. میگه از شیر این گاو رنگارنگ و زیبای طاووس مانند مثل یک پلنگ اینجوری بالیدی و دلاور شدی. سرانجام از آن گاو و آن مرغزار، یکایک خبر شد سوی شهریار. آخر خبر اون گاو و اون سبززار و اون ماجراها رسید جز به ضحاک و خب ز بیشه ببردم تو را ناگهان، برفتم از ایوان و از خانمان. میگه این خبر که رسیده بود به ضحاک که گاو رنگارنگی هست، دیگه من ترسیدم که این خبر پخش بشه. منم دوباره رفتم به اون بیشه‌زار و تو رو بغل کردم، خانه و کاشانه رو رها کردم و راهی شدم از همونجا. بیدرنگ اون چمنزار رو رها کردم و خب تو رو بردم به کوه البرز. بیامد بکشتان گران مایه را، چنان بی زبان مهربان دایه را. بی زبان مهربان دایه یعنی دایه مهربانی که زبانی هم برای حرف زدن نداره. میگه ضحاک اینقدر گستاخ بود که اومد به این چمنزار و این گاو عزیز، این دایه مهربان تو رو که حتی نمیتونه صحبت بکنه رو کشت. و زیوان ما تا به خورشید خاک، برآورد و کردان بلندی مغاک. چشمتون رو ببندید و این بیت رو بخونید حقیقتا. و زیوان ما تا به خورشید خاک، برآورد و کردان بلندی مغاک. چقدر زیبا صحنه پردازی کرده. خاک به خورشید برآوردن از جایی یعنی یه جایی رو با خاک یکسان کردن، گرد و خاک هوا کردن، یه جوری که تا خورشید میره. میگه کاخ ما رو چنان ویران کرد، خونه ما رو، که از این ویرانی گرد و خاک برخاست و به خورشید میرسید. اینجوری خانمان ما رو ویران کرد و از اون کاخ به اون بلندی یک گودال درست کرد. مغاک یعنی گودال، جای پست.
می میگفتن بهش در پهلوی ساسانی. میگه اون کاخ بلند رو تبدیل کرد به گودال، خون زندگی ما رو. فریدون برآشفت و بگشاد گوش، ز گفتار مادر برآمد به جوش. دلش گشت پردرد و سر پر ز کین، به ابرو ز خشم اندر آورد چین. فریدون یه لحظه از گفته های مادرش هم غمگین شد هم پریشان شد، رفت به فکر، اصلا به فکر فرو رفت، به خشم برآمد. دلش گشت پردرد و سر پر ز کین، دلش آکنده از اندوه شد و سرش از انتقام لبریز شده بود و از خشم ابرو در هم کشید همون لحظه. چون این داد پاسخ به مادر که شیر، نگردد مگر بازمایش دلیر. آزمایش یعنی تجربه، زور آزمایی کردن، اینجا یعنی جنگیدن، نبرد کردن. میگه رو کرد به مادرش، گفت مادر من، شیر درنده پهلوان تنها از راه زورآزمایی و جنگیدنه که دلاور میشه. چون این داد پاسخ به مادر که شیر، نگردد مگر بازمایش دلیر. من باید برم بجنگم با این تا مثل یک شیر درنده و پهلوان باشم. کنون کردنی کرد جادو پرست، مرا برد باید به شمشیر دست. به شمشیر دست بردن یعنی کنایه از آغازیدن جنگ. من باید دیگه برم سر وقتش. این جادو پرست هم جذابه، بذارید ذره تحلیلش بکنیم. جادو پرست کسی است که اهل جادوگری و سحر، اهل خرافات هست. اما جادو پرست میشه در حقیقت پیرو دیوها بودن، پیرو مکتب دیویسنا بودن، مقابل پیروان مزدیسنا. مزدیسنا پیروان مزدا هست، اهورامزدا هستن، بنابراین مقابل اون میشه پیروان دیو و ابلیس. میگه ضحاک دیویسنا عملا هواخواه دیو و هواخواه ابلیس و اهریمن، اون گندی رو که میتونست بزنه زده، اون کاری رو که میتونست بکنه کرده. دیگه نوبت منه، من الان باید نبرد رو آغاز بکنم و بدی او رو تلافی بکنم و الا من بچه اون پدر نیستم. بپویم به فرمان یزدان پاک، برآرم ز ایوان ضحاک خاک. من پدرش رو در میارم. این پوییدن یعنی رفتن. میگه من به فرمان ایزد پاک میرم، کاخ ضحاک رو همون جوری که خونمون رو با خاک یکسان کرد، خودش و کاخش رو با هم با خاک یکسان میکنم. و خب ابیات بعدی جذابه، تجربه این مادر پرهنر رو نشون میده. در بیت 181 ادامه میده، بدو گفت مادر که این رای نیست، تو را با جهان سر به سر پای نیست. جهاندار ضحاک با تاج و گاه، میان بسته فرمان او را سپاه. چو خواهد ز هر کشوری 100,000، کمر بسته او را کند کارزار. مادرش نگاهی بهش میکنه، میگه این کار منطقی نیست، این کار درستی نیست. تو توانایی مبارزه با همه جهان رو که نداری، تو را با جهان سر به سر نیست، با یه نفره که نمیتونی با همه بجنگی که. ضحاک دارنده تاج و تخت و سپاه، یه سپاه فرمان بردار او هستن، میان بسته فرمان او را سپاه. چو خواهد هر کشوری 100,000، هر موقع بخواد از هر کشوری 100,000 نفر رو هم جمع بکنه، همه آماده به جنگ و پشتیبان او خواهند بود. بنابراین خامی نکن، جزین است آیین و پیوند کین. جهان را به چشم جوانی مبین. بسیار زیباست. ببین اینا همه اصلا سیاست ورزی است این کتاب. من نمیدونم چه جوری دیگه باید از اهمیت این کتاب، این میراث ارزشمند، من دیگه به چه زبانی باید صحبت بکنم نمیدونم. این قشنگ روش سیاست ورزی است. یعنی مطالب مفصلی در این کتاب هست. حالا ما روز به روز جلو بریم، اپیزود به اپیزود بهتر متوجه این موضوعات خواهید شد. میگه آیین و پیوند کین، راه و رسم نبرد و صلح و سازش یک راه و رسم خاصی است. این مسیری که تو میخوای بری تهش به ترکستانه، تو نتیجه نمیگیری. الان داری از سر جوانی و این بادی که به قبقب انداختی خام به مسئله نگاه میکنی. آره میدونم تو هم کینه در دل داری، میدونم دنبال تو بوده پدر تو رو کشته، اون گاوی که دایه تو بوده رو کشته، اما سیاستمدار باش، سیاس باش، همینقدر راحت دم به تله نده که. به 2-3 شکل میشه این بیت رو معنی کرد. میگه راه و رسم جنگ و آغاز کردن نبرد جز اینه. جهان رو نباید با چشم جوانی و خامی نگاه بکنی.
میشه این گونه بهش نگاه کرد که تو بدون پشتوانه و پشتیبان که نمیتونی در این جنگ به جایی برسی که الان بلند شدی شمشیر رو زدی پر شالت بلند شی برید ضحاک رو بکشی پایین. که هر کون نبیذ جوانی چشید، به گیتی جز از خیشتن را ندید. داره پندش میده. نبیذ یا همون نبید یعنی شراب خرما، مطلقاً شراب. نبیذ جوانی یا نبید جوانی چشیدن کنایه از به سبب جوانی و غرور کاری کردن، خودشیفته بودن، ناپخته رفتار کردن. آره تو فر ایزدی داری، اما چند نفر فر ایزدی دارن؟ یه جمشید بود و پادشاهان قبل او چند تاشون فر ایزدی داشتن. چیز کمی نیست که به تو سپرده شده. تو نباید جانت رو کاهلی بکنی و از دست بدی. که هر کسی از این شراب جوانی سرمست بشه، به جوانی خودش مغرور بشه، خامندیشی بکنه، جز خودش کسی رو در جهان نمیبینه، کسی رو به شمار نمیاره. این روش منطقی و سیاست مدارانه شروع کردن یک جنگ نیست. عاقلانه رفتار کن. و در بیت آخری که در این بخش میخونیم میگه بدان مستی اندر دهد سر به باد، تو را روز جز شاد و خرم مباد. میگه کسی که بخواد اونجوری سرمست غرور جوانی بشه خودشو به کشتن میده. پسر نکن این کارو، تو فر ایزدی داری، تو قرار مملکت رو نجات بدی، اینقدر ساده دم به تله نده. من برای تو آرزو دارم تمام روزهای تو خرم و شاد باشه و تو پایگاه اجتماعی پیدا خواهی کرد که اگر ضحاک رو به زیر بکشی روزگار ایرانیان رو هم شاد و خرم میکنی. قسمت بعدی رو اصلا از دست ندید. در قسمت بعدی میپردازیم به کاوه آهنگر هم وارد داستان میشه و این داستان و این کتاب روز به روز جذاب‌تر خواهد شد. بنابراین برای از دست ندادن قسمت بعدی اگر کانال رو سابسکرایب ندارید حتما سابسکرایب بکنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید که پست‌های بعدی رو از دست ندید. شبکه‌های اجتماعی ما به ما کمک میکنه، اگه فالوشون بکنید در گسترش این محتوا قطعاً به ما کمک خواهد کرد. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پویتری رو دارید که کمک بسیار شایان ذکری به ما خواهد کرد، چون در بحبوحه تأسیس وبسایت هم هستیم. اگر داخل ایران هستید میتونید از لینک آیدی پی همیاریتون رو به ما برسونید و اگر خارج از ایران هستید میتونید از طریق لینک پیپل به ما همیاری برسونید. قطعا به ما کمک خواهد کرد. در پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.